به نام خداوند بخشاینده و مهربان. بینندگان عزیز و گرامی، من حسیب الله سنگین به نمایندگی از کانال یوتیوب و صفحه فیسبوک جهان دانش یا Word of Wisdom حضور گرم و صمیمانه همه شما عزیزان را خوش آمد می گویم. امیدوارم همیشه در صحت و سلامت کامل بوده و در تمام امور روزمره زندگیتان موفق و سرفراز باشید. در ادامه برنامه های گذشته امروز نیز با مجموعه از معلومات مفید و آموزنده در مورد مایکروسافت ورد در خدمت شما هستیم. از شما تقاضا میکنیم تا پایان برنامه با ما همراه باشید و کانال یوتیوب ما را نیز سابسکرایب نمایید تا بتوانیم در آینده مطالب بیشتر و با کیفیت تر خدمتتان ارائه کنیم. با سپاس فراوان از توجه و همراهیتان. در پروگرام ورد آمدی اینجا شما مساوی آرندی چند پاراگراف گرفتی؟ کنترول با هوم بٹن پریس کردی به چی رفتی؟ فرست پیج کسایی که دیروز نبود. کنترول امرا با هوم بٹن فرست پیج فرست لاین است. کنترول با این بٹن لاست پیج. اینه میره شما پس چی کو؟ اگر میخوایی که اینه میره شما یک صفحه نو بگیری کنترول چی پریس کو؟ کنترول انتر پریس کو. کنترول انتر کی است؟ بر شما صرف یک چی داد، یک صفحه نو داد. در مجموع کی است؟ یک داکومنت است. این داکومنت چندین صفحه است. برای ما یک چی داده؟ یک صفحه نو داده. اما سعی کو در اینجا معلومات کی است در پایین. کنترل ان نیو پیج است. اگر کنترل ان پریس کنیم نیو داکومنت است. بر شما مکمل یک چی میده؟ داکومنت نو میده. کنترل انتر دونمو داکومنت یک پیج نو. کنترول ان مکمل یک داکومنت نو. مساوی آرندی دیرتش منجا 7 پاراگراف. کنترول هوم رفتی. اگر میخوایی که اینمی داکومنت خوده کنترول F2 که یک بار ببینی که به چه شکلی دا پرینت میشه. کنترول F2 چی است؟ پرینت پریویو. کنترول P که است؟ ایده پرینت کو. پرینت شکلی ایده پرینت شد. کنترول P. اگر میخوایی که اینمی داکومنت تان کلوز شود کنترول W. کنترول W پلیس کردی کلوز داکومنت است. کنترول ان پریس کردی پس با داکومنت نو آمدی. اینه میجا شما گرفتی کمپیوتر لرنینگ. کمپیوتر لرنینگ شیفت هوم سلیکت لاین بود. ایره سلیکت کردیم. اگر اینه میره ال کنترول 1 پریس کو که هیدینگ نمبر چند شد؟ 1. ال کنترول 1 هیدینگ 1. در پایین هیدینگ 1 مساوی آرندی 7 پاراگراف گرفتی. در پایین ازی شما اینجا گرفتی هاردویر شیفت هوم ال کنترول 2 هیدینگ چند شد؟ 2 شد. مساوی آرندی در پایین ازی هم شما 7 پاراگراف. سافتویر شیفت هوم ال کنترول 3 کیس هیدینگ نمبر 3 شد که ما تا 9 هیدینگ داریم. مساوی آرندی شما اینجا چند پاراگراف بگی؟ 7 پاراگراف. در پایین چی گرفتی؟ سافتویر. اما اگر پس در اینجا به شما لیست شده میشه اینجا به هاردویر بریم با کمپیوتر چی بریم؟ لرنینگ هاردویر یا پس به چی؟ به سافت. ال کنترول 1 ال کنترول 2 و ال کنترول فرقش دیگه نداره. اگر ما اینجا گرفتیم هیدینگ 3 سایز ازی چند است؟ 12 است. اگر ما به هاردویر بریم هیدینگ 2 سایز ازی چند است؟ ما اگر با کمپیوتر لرنینگ رفتیم ما میتونیم که هیدینگ 1 در چندین بار تکرار هم بگیریم که باختر هیدینگ ها کس باختر تایتل استفاده میشه. سایک شده در اینجا کنترول بسیار وقت اینجا مشکلی است که در اینجا مینوها نیست. کنترول F1 پریس کو. کنترول چی را پریس کو؟ کنترول F1. دوباره کنترول F1 تا این تولز چی شود؟ کنترول F1 پریس که این نیست. کنترول F1 پریس کو تا این دوباره چی شود؟ کنترول ان به صفحه نو آمدی. شما اینجا گرفتی he is in deity class. ایره کنترول سی کافی میگیریم. در اینجا اگر ما میخوایم که صرف اینمی کلمه دیتی را ما سلیکت کنیم تاخیر سلیکت نمیشه، مکمل لاین سلیکت میشه. شما پس دی صورت الت زیر دست بگی اینمی تا سلیکت کنیم. الت زیر دست بگی اینمی لاینه میتونیم سلیکت کنیم. اگر میخوایم که کلمه را در چندین لاین سلیکت کنیم الت زیر دست بگی کنترول دی پریس کو
فونت آمد. فونت کلر از مثلا با کدام رنگ سلکت بود؟ صرف دیتی کریم سلکت بود. کنترل دی چی است؟ فونت هم میاره. سیک شده. اینه میجه اگر ما ایره چی کریم؟ از پایین بردیم. شما اینجا رفتی برند CLC با کلکولیتر. درن آمدی با کنترل. اینه میجه شما میخوایی که از اینجا یک عکس بگیری. از کیبورد چی را پریس کو؟ پرینت سکرین بٹن. اما از کیبورد در اینجا کیبورد است پرینت سکرین اینجا ما پریس میکنیم. اما پس از اینجا با ورد رفتیم. کنترل بی میکنیم. از کل اینمی ویندو ها چی کرده؟ عکس گرفته. اما ما صرف از چی شکار داریم؟ صرف کنترل زید کو. اینمی جا شما بیا. اینمی جا الت زیر دست بگی. پس از او پرینت سکرین پریس کو. پرینت سکرین. اگر پس سالی در اینجا کنترل بی کردی میخوای یک کتاب جور کنی صرف از چی عکسش گرفته؟ صرف کلکولیتر. مثلا میخوای که صرف از یک عکسش بگیره دیگه این قسمت ها امرش نبه. اینو میجا بالای تایتل از کلیک کو الت زیر دست پرینت سکرین. اگر پس سالی شما اینجا با ورد رفتی کنترل ان اگر اینجا پیست کردیم کنترل بی صرف از اون میشه چی کرد؟ عکسش گرفته. در اینجا کنترل ان با نیو डॉक्यूमेंट मेरे मसवी आरएनडी شما اینجا یک چیز تایپ کردی میخوای که اینمی چیز دوباره تایپ شود الت انتر پرس کو اونمو بتن دوباره میره الت انتر پرس کو ضرورت به این است که اون چی کنی کپی کنی الت انتر در اینجا در کیبورد که است اگر میخوای که یک کتاب ریاضی جور کنی در کیبورد علامتش نیست الت مساوی را پرس کو الت برابر چی مساوی بر شما اینجا چی را آورد ایکویشن آورد حالا میشه از اینجا این علامت چی کنیم کنترل ان به صفحه نو آمدیم سیکشن مساوی آرندی در اینجا پاراگراف ها گرفتیم پس اینجا میریم کنترل هوم با فرست پیج فرست لاین کنترل جی پرس کو گو تو میای با پیج نمبر چند میری گو تو کو شما را به صفحه نمبر چند آورد 9 صفحه است به صفحه 4 اگر پس اینجا یک گفتیم ما رو پس به صفحه چند میبره از کیبورد کنترل شیفت جی پرس کن کنترل شیفت جی معلومات میده که کلش چند صفحه است چند کلمه است چند حرف with no space چند حرف with space و چند پاراگراف که در چند جای انتر پرس کنیم یک پاراگراف دو پاراگراف و چند لاین است کنترل چی شیفت جی که برای ما ورد کاونت میاره که ورد کاونت ما شما اینجا میخوانیم در منوی ریویو ورد اینجا به منوی چی میریم از کیبورد چی را پرس کردی کنترل شیفت جی این را کنترل ای از بین میبریم کنترل قوس سایز بزرگ کردیم قوس باز کو سی قوس بسته کی به معنی کپی رایت است قوس باز کو آر قوس بسته کی به معنی رجیستر است در اینجا قوس باز کو تی ام قوس بسته ای به معنی تریت مارک است عموما سعی اگر شما درن رفتی بنور تایپ کردی دینامیک قسمت است اکثر دیسیجای که اصلی است رجیستر و که بدل است آر و دیگر تریت مارک اما این میره میشه از اینجا کار کنیم الت کنترل سی کپی رایت الت کنترل تی تریت مارک و اگر از کیبورد الت کنترل آر پرس کردیم چی است رجیستر است सात पैराग्राफ گرفتیم فعلا اینمی داکومنت دالت پرینت لیاوت قرار داره پرینت لیاوت از کیبورد اگر ما الت کنترل ان پرس میکنیم فعلا داکومنت به شکل درافت است یا به شکل نرمال اگر پس ما میخوایم که با پرینت لیاوت داکومنت به الت کنترل پی پرینت لیاوت الت کنترل ان که از درافت است الت کنترل او که از آوتلاین است اگر پس دارد آوتلاین باشه الت کنترل پی پرس میکنیم تا به چی بیه پرینت لیاوت که بازی را در منوی ویو داریم اینجا 5 لیاوت است که پرینتش الت کنترل پی است آوتلاینش الت کنترل او و درافتش الت کنترل اینو میسیش که است شارکت
که ما عموما داکومنت به شکل چی سپاره میکنیم؟ الت کنترل پی. غلطه؟ پرینت. بیا اینمی یک تکست انتخاب کردی میخوای اینمی هایت شود، کنترل شیفت اچ. تکستی که انتخاب بود خدا چی کرد؟ هایت کرد. اگر میگی پس تکستی که هایت است شو کنه، کنترل شیفت اش. اونمو تکست که هایت بود خدا شو کرده، اما زیرش یک اندرلاین فعلا است. بختری که چی است؟ تکست هایت است فعلا هم، اما این دوباره میگیریم کنترل شیفت اچ پرس میکنیم تا این حالت هایت برای. اگر آلی کنترل شیفت اچ تا پرس کنیم دوباره این هایت نمیشه. کنترل شیفت و یا سنگ شده. اگر نمیشه شما کنترل شیفت اچ تا پرس کنی، یک خو اگر تکست هایت است خودش رو میکنه و دیگه اگر انتر پرس کنی اینمی هم معلوم میشه که چند انتر پرس کنی، چند تپ پرس کنی و چند سپیس پرس کنی. اما کنترل F2 که است در پرینت پریویو نمیه. اگر ما این پرینت کنیم اینمی علامت در پرینت نمیه. اما پس از کیبورد پرس میکنیم کنترل شیفت اچ تا اینمی علامت مکمل پس چی شد؟